سلام عرض میکنم خدمت دوستانی که این ویدیو رو میبینن. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخواستم در مورد نتایج مسابقات UFC 310 صحبت کنم. مسابقات UFC 310 امروز توی شهر لاس وگاس برگزار شدن و این کارت آخرین کارت پیپرویو سال 2024 بود. کارت نسبتا جذابی بود. نکته جالب اینه که به نظر من خیلی عجیبه، ولی به نظر من کارت مقدماتی مسابقات امروز یه جورایی شاید بهتر از کارت اصلی بود، چون که توی اون کارت مقدماتی یا همون پرلیمز الجم استرلینگ و مفسار اولوف فایت داشتن، ویسنت لوکه فایت داشت، دامینیک ریس فایت داشت. البته خب کارت نسبتا جذابی بود. حالا بچه در مورد همه مسابقات این کارت صحبت میکنم. تقریبا تمام فایت ها رو دیدم. حالا در مورد چیزایی که دیدم توی این ویدیو صحبت میکنم. از مین ایونت که فایت کایا ساکورا بود مقابل پانتوژا شروع میکنیم، میریم تا فایت آخر. خب آقا بریم از مین ایونت شروع کنیم. فایت الژاندر پانتوژا و کایا ساکورا. همونجوری که تو ویدیوی قبلی گفتم، کایا ساکورا میتونست بیاد اولین قهرمان ژاپنی UFC بشه، ولی خب این اتفاق نیفتاد. پانتوژا نشون داد که به قول انگلیسی‌ها که میگن there are levels to this shit و واقعا اومد سطح UFC رو نشون داد. ما واقعا نمیدونستیم، چون که کایا ساکورا رو کسی ندیده بود تا به حال. همه فایتاش قبل از این توی رایزین برگزار شده بودن، هایلایت های زیادی ازش دیده بودیم، ولی خب واقعا نمیدونستیم چه چیزی در انتظارمونه. من فکر میکردم که شاید بتونه بیاد حالا شوکه کنه همه رو، شب بتونه بیاد الژاندر پانتوژا رو نوکوت کنه، ولی خب این اتفاق نیفتاد. پانتوژا خیلی آروم بود. اول فایت فقط وقتی که شروع شد، اولین زیرگیری که کرد پانتوژا، این پرید یه زانوی پرشی بزنه اونجا. یه لحظه همه یه لحظه شوکه شدن، گفتم وای شاید مثلا زانوی آساکورا خورده باشه به یکم، شاید گیج کرده باشه پانتوژا رو، ولی این اتفاق نیفتاد. پانتوژا خیلی خونسرد یواش یواش حریفشو میشه گفت آنالیز کرد. دیگه توی راند دوم از طریق ریر نیکد چوک از پشت خفش کرد، تقریبا بیهوشش کرد و آساکورا بد نبود. ولی خب همونجوری که گفتم آقا، سطح UFC با سازمانهای دیگه فرق میکنه. حالا درسته که آساکورا یکی از بزرگترین ستاره‌های ژاپنی بود و امید زیادی داشتن روش. مطمئن باشین که اگر برده بود به نفع UFC بود، چون که واقعا UFC حریف نداره واسه پانتوژا. پانتوژا با کانتندرهای اونجا نزدیک حداقل 2 بار مبارزه کرده. اون کانتندرهای شماره 2 و 3 رو حداقل 2 بار شکست داده. دیگه یو اف سی دوباره نمیاد فایت پانتوژا و برندون رویوال و برندون مورینو رو دوباره درست کنه. یعنی شاید آدمای زیادی دلشون نخواد اون فایتر رو ببینن. به خاطر همین بود که یه حریفی که تا به حال هیچکی ندیده بود و ستاره بزرگی بود توی حالا کشور دیگه مثل ژاپن، کشوری که نماد ورزش‌های رزمیه، سعی کردن اونجوری یه هیجانی وارد دسته فلای ویت کنن، چون که خیلی دسته سوت و کوریه. خداییش اینجوریه. وقتی که دیمیتریس جانسون اومد به هنری سئودو باخت، اونجا اصلا اون موقع شایعش بود که اصلا میخوان بیان این کلاس وزنی رو ببندن. ولی خب هنری سهودو واقعا اینجوریه که دارم بهتون میگم. هنری سهودو یکم هیجان آورد توی اون کلاس وزنی با اون کارای رومخی که انجام میداد. اون کارای کرینج، به قول خودشون میگن کرینج، یعنی حرفای رومخ. میرفت رو مخ مردم، مثلا به خودش میگفت گوت یعنی بهترین فایتر تاریخ. خودش میگفت من گوتم، من تو المپیک مدال طلا گرفتم، توی 2 کلاس وزنی هم توی یو اف سی قهرمان شدم. و گوتم خب میدونید دیگه مخفف greatest of all time، ولی خب به معنی بز به انگلیسی وقتی که میگن گوت یعنی بز. این هم مثلا همیشه ادای بز در می آورد.
میگفت اینجوری صدا بز در می آورد. کارهای رومخی زیاد انجام میداد، کلکلای خنده‌دار انجام میداد. البته قبل از اینکه چمپ بشه اومد چی میگن کلاس وزنی فلای ویت رو نجات داد. چیزی که میخوام به نتیجه برسم اینه، وقتی که دیمیتریوس جانسون قبل از اینکه بره وان چمپیونشیپ اومد به سهودو باخت، اون موقع شایعه بود که شاید میخوان کلاس وزنی رو ببندن، ولی سهودو با تیجی دیلاشا مبارزه کرد، کلاس وزنیشون یه مقدار جذابتر شد. کارهایی که هنری سهودو انجام میداد تو فیس آف و حرفایی که میزد و اون هیجانی که یه مقدار آورد، یکم اونجا دوباره شروع کرد، یه جرقه ای زد، دوباره اون کلاس وزنی دوباره شروع کرد کار کردن، وگرنه یو اف سی داشت اون کلاس وزنی رو میبست دسته فلای ویتو. ولی خب ببینی الان تو این چند سال اخیر هم خیلی رو مخ بوده این کلاس وزنی، همچین اتفاقای خوبی افتاده. ولی خب شما در نظر بگیرین دیویسون فیگوردو اومد قهرمان شد، گفتیم با یه قهرمان جدیدی اومد، یه مقدار باحال. 4 دفعه با برندون مورینو مبارزه کرد، 4 دفعه دیگه. شانس آوردین دفعه پنجم دوباره این فایت ست نشد. با دیگه چه خبره دیگه، بی از آدم قحطی و اینجوری شد. و خیلی از این فایت ها تکراریه و این کلاس وزنی خیلی چجوری میگن کانتندر زیاد نداره و الان یو اف سی خیلی کار قشنگی کرد. یکی که اصلا هیچکی نمیشناخت و ستاره خیلی بزرگی بود وارد یو اف سی کرد، کایا ساکورا. هایلایت های خیلی قشنگی داشت، میتونست شاید یکم چی میگن فایت بیشتر ادامه داشته، میتونست شانس باشیار بود، میتونست بیاد پانتوژا رو ببره. ولی خب پانتوژا همونجوری که بهتون گفتم خودشو خیلی قشنگ واسه این فایت آماده کرده بود. یکی از حریفای سابق آساکورا، کیوجی هوریگوچی، که یه مرتبه هم شکستش داده بود و اینا، قشنگ داشت توی باشگاه امریکان تاپ تیم با پانتوژا تمرین میکرد. کارش درسته پانتوژا. گفتم ببین تو ویدیو قبلی هم بهتون گفتم اگر بتونه فایتو سر و پا نگه داره شانس بردش زیاده، ولی خب سر و پا هم همچین زیاد نمیتونست زیاد حریف پانتوژا بشه. آقا پانتوژا اومد برد، دمش گرم. یه کار خیلی قشنگی هم که انجام داد، بعد از فایت اومد دیمیتریوس جانسون رو چالش کرد. عجب چیزی، خیلی چالش قشنگی بود، چون که همونجوری که داشتم واسهتون تعریف میکردم این دسته کانتندرای زیادی نداره. خب اینم مطمئنم که پانتوژا قبل از این داستان به این فکر کرده بود که اگر من بردم بیام کیو چالش کنم. و اومد بعد از فایت اومد گفت که چی فکر کردین شما؟ فکر می‌کنید من میام میذارم یکی از ژاپن بیاد وارد شه، هیچ فایتی هم توی یو اف سی نداره، بیاد منو شکست بده؟ عمرن. اومدم شکستش دادم. الانم دیمیتریوس جانسون رو چالش میکنم. و اومد به دیمیتریوس جانسون گفت که تو گوت نیستی، من گوتم. اگر میخوای خلاف اینو به من ثابت کنی برگرد و مبارزه کن. البته خب همه میدونیم دیگه الان دیمیتریوس جانسون بازنشست شده. آخرین فایتش هم توی وان چمپیونشیپ اومد انجام داد و بعد اومد بازنشست شد. مطمئنم که الان وسوسه میشه برگرده، ولی خب این وسط من نمیدونم قراردادش با وان چمپیونشیپ چه شکلیه. آیا وان چمپیونشیپ اجازه میده که برگرده یا اینکه باید پولای خوبش برسه به یو اف سی؟ بچه حالا که به جای خوبش رسیده، یاد حرف خودم افتم. لایک کنین آقا، لایک کنین کانالمون رو. اگر هم کانالمون رو تا به حال سابسکرایب نکردین ممنون میشم کانالمون رو سابسکرایب کنین. دوستانی که واسه اولین بار با کانال ما آشنا شدن دارن این ویدیو رو میبینن بهشون خوش آمد میگم. منم مزدک هستم. آقا بچه حالا میریم وارد فایت بعدی بشیم. آقا بریم سر فایت بعدی، فایت شفکت رحمانوف و ایانگری. آقا نبرد صفرا رو شفکت اومد برد. همونجوری که در جریانین
دوتاییشون بدون شکست بودن قبل از این فایت و اکثرا شفکت و فیوریت میدونستن و میگفتن که شفکت یه جورایی فایت نسبتا راحتی داره مقابل گری. و ببین بچه این وسط درست گری باخت، ولی خب گری بود که ایمپرس کرد. متوجه این؟ یعنی کسی از عملکرد شفکت چی میگن، عملکرد شفکت همه رو تحت تاثیر خودش قرار نداد. اینجوری نبود که همه بیان بگن وای عجب عملکرد خوبی داشت. شفکت ایمپرس نکرد، گری بود که اومد ایمپرس کرد. هم ایمپرس کرد. ببین من میتونم از دوتاییشون اشکال بگیرم. خب اولندش که بزنین اینجوری بگیم که این ایانگری بود که نزدیک بود شفکت رو تموم کنه. یعنی هیچ جای فایت شفکت نزدیک نبود فایت رو تموم کنه. متوجه این؟ هیچ جای فایت اصلا شفکت ایانگری رو تو دردسر زیادی ننداخت. یه چند جا یه 2-3 تا ضربه محکم بهش زد، یه جا یه لگد چرخشی زد که میلیمتری از جلوی صورت ایانگری رد شد، ولی هیچ جا نه توی گیوتین گرفته بودش، نه تو ریر نکت چوک گرفته بودش، نه گیجش کرد که اون تلو تلو بره. هیچ جای فایت مثلا شما حساب کنین و شفکت ایانگری و توی دردسر بدی ننداخت. ولی این ایانگری بود که توی راند 5 نزدیک بود خفه کنه شفکتو. بابا همه کف کرده بودن. به خاطر اینه میگم درسته که اومد باخت، ولی این بود که اومد ایمپرس کرد همه رو با این عمل کردش. البته خب بزن همینجا یه اشکالی از این ایانگری بگیرم. این مشکل ایانگری آقا، این مثلا این چند تا فایت آخرش دیگه خیلی اینجوری شده، میدونین خیلی با احتیاط مبارزه میکنه و این با احتیاط مبارزه کردنش کار دستش داد توی این فایت. یعنی ببین خب من متوجه هستم که اوایل فایت آدم باید یه مقدار محتاطانه مبارزه کنه، ولی خب راند 1 و 2 شفکت با 2 تا مشت اومد، با یه مشت اومد راند 1 رو برد، با یه مشت دیگه اومد راند 2 رو برد. هیچ کاری اصلا حاضر نبود هیچ کاری کنه. هیچ کدومشون کار زیادی نمیکنن، ولی شفکت راند 1 یه جا یه هوک راست محکم زد به ایانگری، اون باعث شد راند 1 رو ببره. راند 2 هم فکر کنم یه مشت چرخشی زد یا به هر حال یه ضربه دیگه زد تو محکم تو راند 2 که اونم باعث شد راند 2 رو بده به شفکت. و چون که ضربات زیادی توی این دوتا راند رد و بدل نشد، داورا میرن روی محکمترین ضربه. هیچ اتفاق خاصی نیفتاد تو راند 1 و 2. متوجه چی میگم؟ و راند 3 رو حالا بدیم به گری. من اینجا خودم نوشتم اینا رو. آره راند 4 رو دوباره میدیم به رحمانوف یه 2-3 تا تیک داون گرفت و اینو. راند 5 که دیگه مال گری بود دیگه آقا. راند 5 بدون شک مال گری بود. ولی اگر یه مقدار بابا ببین این ایانگری و استرایکر خیلی خوبی، منتها خیلی احترام داشت واسه شفکت. اینم متوجهم اینا با هم قبلا تمرین کرده بودن، شناخت زیادی داشتن رو هم دیگه. مطمئنن اگر یکیشون بیگودار باب میزد امکان داشت مثلا شاید ناکوت شه. خب 2 تا استرایکر خیلی خوب، 2 تا از بهترین ولترویت های حال حاضر دنیا، مثل یه بازی شطرنج خیلی محتاطانه بود توی اون 1-2 راند اول. ولی خب دیدین دیگه مثلا ایانگری یا مقابل MVP فایت قبلیش هم همینجوری بود آخه. خیلی محتاطانه مبارزه میکرد، ولی تیک داون دیفنس خیلی خوبی نشون داد. حالا یا شفکت اصلا بلد نیست زیرگیری درست حسابی کنه، چون که اصلا تموم یعنی اون راند 4 و 5 مثلا شروع کرد مثلا سینگل لگ و دابل لگ بگیره، اصلا زیرگیری درست حسابی نمیکرد. راند 1 یعنی قشنگ دهن خودش رو صاف کرد شفکت، نتونست خاکش کنه. شفکت زیرگیری های کشتیگیری نمیکنه، مثلا برای چی میگن
سینگل لگ بگیره، دابل لگ بگیره. میشه گفت راند 4 این کارو کرد. همش اینجوری، مثلا اینجوری سینه به سینه، اینجوری شکم به سینه به سینه، اینجوری میخواد مثلا اونجوری حریفاشو خاک کنه و کشتیگیر نیست شفقت. خب این فایت نقطه ضعفای شفقت رو یه جورایی نشون داد. خب البته ببینین الان میدونم الان همه میگن وای الان بلال محمد هم اونجا نشسته بود، بلال محمد هم اونجا یکی از اونایی بود که برد این وسط. چجوری اونجا آمده بود نشسته بود یه فایت 5 راندی و قشنگ دید با حریف بعدی خودش و الان شناخت بهتری پیدا کرده نسبت به حریف بعدیش دیگه. همونجوری که من میگم مثل این میمونه که مثلا یه دانشجویی میخواد بره یه امتحانی بده، بعد کاری که میکنه، اولین کاری که میکنه قبل از امتحان میره مثلا اون سوالای قبلی اون امتحان، اون معلمی که اومده این امتحانا رو طرح کرده، میره اون سوالای قبلی رو میخونه. اینا همین فایتران دیگه، مثلا وقتی که یه تایتل فایت دارن میخوان با یه قهرمانی مبارزه کنن، میرن فایتای قبلیشو نگاه میکنن. خب الان ببینین شفقت و ایانگری درسته که چند تا فایت توی UFC انجام دادن، ولی الان اینجا این سخت‌ترین فایت دوتاییشون بود و بلال محمد الان فایتای بیشتری داره نگاه کنه. الان مثلا میگه شفقت منم میدونستم، ولی خب الان دیگه بهم ثابت شد که شفقت مثلا بلد نیست زیرگیری کنه. البته خب بلال محمد خودش کشتیگیره، اصلا تیک داون دیفنس وحشتناکی داره. اون بیشتر سر و پاست که مثلا باید یه مقدار جلوی شفقت بتونه قشنگ درست مبارزه کنه، مثلا نوکود نشه و اینا. ولی خب یه چیز دیگه هم هست و اونم اینه که اینم باید ببینیم که شفقت آیا تیک داون دیفنس شفقت مقابل بلال محمد جواب میده یا نه. هنوز شفقت و مقابل یه کشتیگیر درست و حسابی ندیدیم. اینم من یه ویدیوی قبلا در مورد شفقت و بلال درست کردم که اونجا هم در مورد این داستانا صحبت کردم، لینکشو میذارم زیر همین ویدیو. قبل از اینکه فایتشون کنسل بشه در موردش صحبت کرده بودن. به هر حال این وسط بلال محمد برنده بود، اومد قشنگ حریفاشو نگاه کرد، دید چجوریه داستان، بعدش هم وارد رینگ شد، اومد یه فیس آف انجام داد با شفقت و راستی کانر مگرگور یه چیزی داده بیرون، بریم با هم نگاه کنیم یکم بخندیم. حالا تا فراموش نکردم بعدم ببرم پیداش کنم، آماده نکرده بودم. چون که قبل از اینکه بلال بیاد وارد رینگ بشه، شفقت گفت که بلال وارد شو، داشت با جو روگن صحبت می‌کرد. جو روگن گفت که به شوخی گفت، اینجوری گفت که بذارین وارد بشه، داشت به اون نگهبانایی که جلوی قفس نمیذاشن کسی بیاد وارد اکتاگون شه گفت که بذارین وارد شه، این قهرمان UFC، این آدم معمولی نیست. بعد کانر روی این داستان یه مقدار خندید، فکر کنم توی توییتر یه چیزایی یه پستی منتشر کرد. بذار من پیداش میکنم یا نه. اینجا کانر میگه سکیوریتی هم نمیدونه این قهرمانه، یعنی داره مسخرش میکنه بلال محمدو، همینجوری داره میگه و میخنده دیگه. ادان دیاز در میاره I'm not surprised. به هر حال کانر هم حتما مس کرده، خونه نشسته یا حتما دوباره رفته تو اون پنت هاوس اون هتل داره یه کارهای دیگه میکنه. به هر حال اینم کانر اومد یه مقدار حرف زد در مورد این داستان. بزنین آقا برگردیم به اون حرفایی که خودمون میزدیم. آقا چی شد اینجا؟ داشتیم میگفتیم آقا ایانگری به هر حال به نظر من تو کرنش همونجوری که دیدین چارلز اولیویرا بود و از وقتی که رفته پیش چارلز اولیویرا اینا یه مقدار همونجوری که بهتون گفتم و آره یه مقدار اخلاقش احساس میکنم بهتر شده، ولی خب
کلا احساس میکنم یه مقدار پخته تر شده. همونجور که تو ویدیو قبلی گفتم، قبلا خیلی رو مخ بود، الان یه مقدار بهتر شده. بعد خیلی هم قشنگ برنامه ریزی میکنه واسه فایت های بعدیش. خودش هم اتفاقا بعد از فایت اومد گفت که من احساس نمیکنم باختم، به نظر من بردم. این همه میگفتن که این لولو خورخوری این کلاس وزنیه، ولی من کاری کردم که الان کسی دیگه لولو خورخوره نمیبینه. حرف درستی زد، گفت بوگیمن این کلاس وزنی بوده، هیچکی نمیخواست باش مبارزه کنه. من اومدم باش مبارزه کردم. شورت نوریس هم بود، چون که همونجوری که میدونین ایانگری در اصل قرار بود بره با هواکین باکلی مبارزه کنه. اون فایتو گفت، اونو گذاشت کنار، اومد این فایتو قبول کرد که منم گفتم از اون شجاعت و اون جسارتش خوشم اومد که واقعا میخواست بیاد نشون بده که من کانتندر رو آیندم. به هر حال ببینیم بچه‌ها، درسته که باخت، ولی در نهایت دوباره برمیگرده. ایانگری سن زیادی نداره، 27 سالشه، مطمئن باشین که دوباره برمیگرده. یعنی هم این هم شفکت احتمال داره در آینده دوباره به هم بخورن. شاید سر کمربند، شاید شفکت بره به بلال ببازه، گری هم بره یکی دیگر رو بزنه، بعدا بهش تایتل شات بدن. میتونن بهش تایتل شات بدن، چون که الان کسی هم با گری مبارزه نمیکنه. به هر حال فایت خیلی دیدنی نبود حقیقت، یعنی اصلا فایت جذابی نبود که مثلا بگیم. تنها اتفاق نسبتا جالبی که افتاد همون راند 5 بود که گری نزدیک بود خفه کنه شفکت رو، ولی شفکت راند 1 و 2 رو برد، راند 3 هم راحت برد. فقط میمونه راند 3 و 5 که باید بدیم به ایانگری. بعد صورت دوتاییش رو هم نگاه کنین، صدمه یه مقدار بیشتری زد به ایانگری، چون که بعد از فایت توی پرس کنفرانس که میدیدمش یه مقدار چشش آسیب دیده بود. حریف بعدی شفکت که بدون شک میشه بلال. ایانگری هم احتمال داره هفته دیگه بره، فکر کنم آخرین کارت UFC واسه امسال که یک کارت UFC فایت نایته، فکر کنم توی فلوریدا برگزار میشه. الان مطمئن نیستم دقیقاً، ولی خب توی مین ایونتش کوبی کاوینگتون و خواکین باکلی قرار مبارزه کنن. احتمال داره این بره اونجا که مثلا یکم کلکل کنه با کوبی. حالا ببینیم چه جوری میشه. ولی خب حریف بعدی گری، اگر عثمان با جک دلا مادالنا مبارزه نکنه، احتمال داره بشه کامارو عثمان، چون که اینا هم با هم اومد در مورد کامارو عثمان یه حرفایی زد. مطمئنم که کامارو عثمان یه مقدار رفته رو مخش، اذیت شده کامارو عثمان. به هر حال فایت خیلی جذابی نبود. اینم اولین دسیژن شفکت بود، قبل از این همه رو تموم کرده بود، این یکی تنها دسیژنش بود. و حالا چون که این فایت اینجوری شد، دلیل نمیشه که مثلا حالا بلال محمد راحت بیاد ببره، چون که استایل هر کسی به یکی امکان داره استایل بعضیا به بعضیا بخوره. بعضیا با استایل بعضیا مشکل داشته باشن، با استایل بعضی اصلا هیچ مشکلی نداشته باشن. امکان داره استایل شفکت وقتی که بخوره به بلال استایل سختی باشه واسه بلال. ولی خب حالا اون پیش بینی و اینا میذاریم واسه یه جای دیگه، وقتی که فایتشون رو دوباره ست کردن بیشتر در موردش صحبت میکنیم. آقا بریم سر فایت بعدی، سریلگان و ولکوف. فایت خیلی پرحاشیه‌ای بود. ولکوف خیلی شاکی بود بعد از فایت و گفت که میرم شکایت میکنم و همه این حرفا. بچه من این فایت حقیقت، من همون اول ویدیو بهتون گفتم، راند دو رو دیدم، راند 1 و یه مقدار من این فایت قطع میشد واسه من، درست حسابی ندیدم این فایت رو حقیقت. ولی راند 2 و 3 رو همجوری نصف نیمه دیدم. به نظر من که راند 3 رو ولکوف برد، راند دو به نظر من ولکوف برد تا جایی که یادمه. ضربه های محکمتر رو ولکوف زد. چند جا احساس میکردم که یه مقدار حتی شاید سریلگان رو یه مقدار گیج کرده باشه.
راند یک هم که یه جا سیریلگان رو برد پایین، تیک داون گرفت و اینا. ولی این فایت رو بچه من با دقت زیادی ندیدم، یعنی مثلا بگم از ثانیه اول دیدمش تا ثانیه آخر، خیلی نصف نیمه دیدمش. از اون چیزی که دیدم به نظر من شاید ولکوف برد، ولی خب با رأی غیر متحد برد، یعنی با سپلیت دسیژن اومد. سیریلگان برد. بعد از فایت هم خیلی ها فکر میکردن ولکوف برد، یعنی خیلی فایت پرحاشیه‌ای بود و آره اینجوری هم که میگفتن، میگم اونجا من درست حسابی ندیدم، الان دیگه ریپلی رو ندیدم هنوز، ولی خب میگفتن که وقتی که داشتن نتیجه رو اعلام میکردن حتی سیریلگان داشت میره بیرون، که یعنی فکر کرد شاید فایتو باخته. اینجوری که شنیدم، نمیدونم این حقیقت داشته باشه یا نه، بعدا باید برم نگاه کنم خودم. یعنی یعنی اینجوری که بعضی میگفتن شاید خودش هم باورش نمیشه. حالا به هر حال سیریلگان اومد برد. من دوست داشتم بیشتر ولکوف ببره، چون که سیریلگان بعضی وقتا احساس میکنم اونقدر جدی نیست. به هر حال اینم از این فایت. بریم فایت بعدی، برایس میچل و کرون گریسی. راند 3 اصلا چه فایت، معذرت میخوام. ببین این کرون گریسی همیشه اینجوریه آقا، فایت قبلیش هم همیشه میپره حریفشو بغل میکنه و به قول خودشون پول گارد میکنه، همش میخواد حریفاشو بغل میکنه، میخواد از طریق جوجیتسو ببره، چون که همونجوری که بهتون گفتم پدرش یکی از اسطوره‌های جوجیتسو پدر بزرگش بود که جوجیتسوی برزیلیو آورد. ولی خب فقط تنها چیزی که همیشه میخواد ازش استفاده کنه همون جوجیتسوه. خب میخواد فقط از اون طریق ببره. اینجوری نیست که مثلا سر و پا یه مقدار ایستاده مبارزه کنه، اصلا اینجوری نیست. و این دفعه مقابل کسی این کار داشت انجام میداد که خودش هم گرپلر خوبیه، جوجیتسوش خوبه، برایس میچل، و تونست مثلا یه جا توی آرمبار نزدیک بود مثلا یه مقدار تو دردسر بیفته، اونم اونقدر جدی نبود، فکر کنم آخر راند 2 بود. ولی توی راند 3 دوباره پرید برایس میچل رو بغل کرد. برایس میچل اینجوری کوبوندش زمین، از بالا 2 تا آرنج محکم زد و نوکوتش کرد دیگه همونجا رو زمین. خوشحال شدم اومد برایس میچل برد. اصلا دلم نمیخواست این کرون گریسی بیاد ببره که الکی وارد تاپ 15 بشه، اصلا حقش نبود. هیچ آقا، برایس میچل اومد برد، دمش گرم. 2 تا فایت هم اینجا اعلام شدن. فایت الان من نمیدونستم الان این عکس میاد، ولی خب UFC اومد 2 تا فایت رو اعلام کرد واسه مسابقات UFC 312 توی سیدنی. تاریخش هم هست، الان نمیخواستم در مورد اینا صحبت کنم ولی الان عکسش اومد خیلی سریع میگیم. 21 بهمن که میشه 9 فوریه توی شهر سیدنی. مین ایونت دوپلسی و استریکلندن و توی کومین ایونت هم که تاتیانا سوارز و ژانگ ویلی با هم دیگه مبارزه دارن. خیلی انتظار داشتن که شاید همزاد با دوپلسی مبارزه کنه، ولی خب نشد. نمیدونم به خاطر چی و اینا. دوپلسی خودش هم میخواست با این مبارزه کنه، ولی قبل از اون اصلا قول به استریکلند داده شده بود. ولی خب حالا خیلی فکر میکردن که با اون عملکرد قاطعانه‌ای که همزاد داشت مقابل ویتیگر الان میان بهش تایتل شات میدن. آقا اینجوری نشد. حالا دیگه ما نمیدونیم چرا. شاید وقتشون به هم نمیخورد، شاید خدا میشه تو اون چی میگن اون مذاکرهایی که داشتن با هم دیگه انجام میدادن به توافق نرسیدن. خب بچه اینم از این. بریم سر فایت بعدی، دوهوچوی و نیت لندور. عجب گنده دیده میشه توی این عکس دوهوچوی. بچه من همه این فایت رو دیدم تا همون به غیر از همون لحظه ناکوتش، اونو ندیدم. ولی خب تا اون لحظه ای که این هنوز ناکوتش نکرده بود و اینا، همه یه فایت تو دست دوهوچوی بود، یعنی اصلا داشت باش بازی میکرد.
خوشحالم دو چای اومد برد. نیت لندورم بد نیستم، ولی خب دو چای خیلی خونسرده، خیلی استرایکر خوبیه و یه مقدار جذابتره. اتفاقا اومد بعد از فایت هم برایس میچل رو چالش کرد. هنوز برایس میچل هنوز مبارزه نکرده بود. نمیدونم چرا اومد اون رو چالش کرد، ولی خب اگه شانس بدی نداره مقابل برایس میچل، اونو بیاد بزنه میاد وارد تاپ 15 میشه. بریم فایت بعدی. دومینیک ریس اومد انتونی اسمیت رو توی راند دوم متوقف کرد. نزدیک 1000 تا مشت بهش زد توی راند دو تا داور اومد استاپ کرد. اون همه ضرباتی که خورد توی سر انتونی اسمیت در آینده بدون شک روی مغزش تاثیر میذاره. خیلی قاطعانه نیومده ولی خب اومد برد دیگه. انتونی اسمیت مربیش فوت کرده بود و با گریه وارد شد، با گریه هم خارج شد. بعدش هم اومد اصلا بازنشست شد و خیلی ها اصلا میگفتن که شاید مثلا دنیل کورمیر میگفت که اصلا شاید بهتر بود مبارزه نکنه، ولی اومد مبارزه کرد. ولی خب با یه روحیه خیلی داغونی وارد شد، با گریه هم خارج شد و اصلا بازنشست شد، رفت بیرون. اینم از این فایت. دومینیک ریز هم کس خاصی رو چالش نکرد بعد از فایت. بریم سر فایت ویسنت لوکه. ویسنت لوکه اومد تمباگورینبو رو اصلا بیهوش کرد. عکسشو اینجا داشتم و نمیدونم الان کجا گذاشتم و اینا، ولی یه لحظه اجازه بدیم به من. چه عکسای قشنگی. من چی رو داشتم بهتون نشون میدادم اینجا؟ این عکس برایس میچل و کرون گریسی. ووپس، اینا رو نباید نشون میدادم، ولی خب اشکال نداره. بریم. اینجا بود. وای خیلی تمباگورینبو رو بد خفه کرد. ببینید بچه‌ها، من تو ویدیوی قبلی داشتم بهتون میگفتم که اصلا ویسنت لوکه به خاطر اون آسیبایی که دیده بوده توی اون فایتش مقابل جف نیل، میگفتم بعد از فایتش با جف نیل دیگه خودش نبوده. ولی الان اینجا ببینین اگر تمباگورینبو بهش یه ضربه‌ای میزد امکان داشت یکم لوکه عقب نشینی کنه، ولی اینجا هیچ مشتی نخورد ویسنت لوکه، فقط چند تا لگد خورد، چند تا لوکیک خورد تو پاش. ویسنت لوکه ببینین یعنی میتونه حتی از طریق سابمیشن بعضی از فایتاشو تموم کنه. اگر درست یادتون باشه حتی همینجوری اومد مایکل کیزا رو سابمیت کرد. اون که خیلی خیلی جوجیتسوش خوبه. اومد تمباگورینبو رو اول یه 2 ضربه زد به تمباگورینبو، یه لحظه گیج شد، خورد زمین، سریع پرید آناکوندا چوک گرفت و در نهایت خفش کرد. تمباگورینبو خیلی بد بیهوش شد، یعنی اصلا یه چند دقیقه طول کشید تا اصلا به هوش اومد. صحنه‌های جالبی نبود، ولی خب شاید بهتر از ناکوت شدن باشه. همچنین ضربه خیلی جدی ندید و خیلی خوشحالم واسه ویسنت لوکه. عالی بود. خیلی خوشحال بود بعد از فایت. اصلا کاملا مشخص بود بعد از فایت هم اومد گفت که میخوام با ماسویدال مبارزه کنم توی مایامی. ماسویدال رو چالش کرد چون که ماسویدال گفته که میخواد برگرده. اومد بهش گفت که من آمادم. یکم اسپانیایی صحبت کرد. اومد گفت که استوی لیستو. اونایی که فیلم بلادین بلاد اوت رو دیدن میدونن یعنی چی استوی لیستو، یعنی من آمادم، بیا. به هر حال فایت خوبی میتونه بشه مقابل ماسویدال، چون که دوتاییشون مغزشون آسیب دیده. ماسویدال بعد از فایتش با کامارو عثمان دیگه خودش نشد، اون ناکوت وحشتناکی که شد. از اون طرفم لوکه هم همونجوری که بهتون گفتم بعد از فایتش با جف نیل، دو تا آدم میشه گفت نسبتاً آسیب دیده ناقص بیان با هم دیگه مبارزه کنن. میتونه چیز جالبی بشه. بعدش هم حالا برین خدافظی کنین، چون که حالا این ویسنت لوکه هم بیچاره 2 مرتبه قبل از این قرار بود با نیک دیاز مبارزه کنه، 2 مرتبهش فایتش کنسل شد. نیک دیاز خدا میدونه داره چی کار میکنه. به هر حال اینم از این. بزنین بقیه بزنین فایتای بعدی چی بودن. بزنین بچه‌ها با چیز بریم جلو.
من اون یکی تصویر رو بیارم چون که اینجا اصلا نمیدونم به ترتیب فایتا بریم پایین. اینجا آره درست پیش رفتیم دیگه تا اینجا. آها، الجم استرلینگ و مفسار اولوف، این هم فایتر جالبی بود. الجم استرلینگ که واقعا اول منو ایمپرس کرد، گفتم اوه، چون که فکرش نمی‌کردم مفسار اولوف و خاک کنه راحت بتونه کنترلش کنه. البته خب مفسار اولوف هم خیلی راحت کنترل نمیشد، ولی خب الجم استرلینگ نشون داد که کشتیگیر خوبیه. من ندیده بودم تا حالا یکی اینجوری مفسار اولوف و مثلا خاک کنه راحت کنترلش کنه و این حرفا. راند تقریبا میشه گفت من یک میدیدم تا راند آخر، یعنی هر کی راند آخر رو به نظر من میبرد دیگه برنده بود. راند 3 رو نسبتا خوب شروع کرد الجم استرلینگ، ولی خب مفسار اولوف در نهایت میشه گفت یه جورایی اون تاپ پوزیشن رو گرفت و دیگه تا آخر فایت کنترل کرد الجم استرلینگ رو. الجم استرلینگ ببینین من خوشحالم مفسار اولوف برد، خودش با خسته شدم از این الجم استرلینگ، با چسبیدن پشت همه مثل کوله پشتی اینجوری میاد فایتا رو میبره، نمیره واسه تموم کردن فایت. حالا من نمیگم، منظورم این نیست که مفسار اولوف خیلی دیدنیه، ولی خب الجم استرلینگ فایتر خیلی خوبیه ولی خب سبک مبارزش دیدنی نیست. اولوف از جایی که جدیده، میدونین من دلم میخواد فایترهای جدید وارد بشن. من خسته شدم از بعضیا که اصلا نه مبارزه میکنن، دست رو استوب میکنن، همش سنگ میندازن تو رو، اصلا نگار بعضی اصلا نباشن، بعضی وقتا بهتره خداییش. البته خب UFC بعضیا رو میخواد، مثل الان مثلا تو این کلاس وزنی اینا یایر رودریگز، برایان اورتگا، کسایی که اصلا نه مبارزه میکنن، سالی یه بار میان میرن، طلبکارن، تایتل شات میخوان، بعد اصلا مبارزه نمیکنن، میدونی اصلا میرن رو مخ آدم، فقط اون بالا هستن هیچ کاری هم نمیکنن. من یک دو تا از این فایترهای تازه نفس جدید میخوام. مثلا شما فکرش بکنید اگر مفسار اولوف و ایلیا توپوریا با هم دیگه مبارزه کنن چی میشه؟ میدونی چقدر جالب میشه؟ الان تبدیل شده به یکی از اون کانتندرها. الان یکی اینه، یکی دیگو لوپزه که یه مرتبه با این مبارزه کرد، این اتفاقا دیگو لوپز رو شکست داده، و ایلیا توپوریا. من دلم میخواد اینو ببینم مقابل توپوریا، حتی بیشتر از این که توپوریا رو ببینم مقابل دیگو لوپز. به نظر من این و توپوریا جالب تر میشه، یه مقدار با هم کلکل هم دارن، ولی خب ببینیم چه جوری میشه. حالا من بیشتر اینو دوست دارم ببینم مقابل توپوریا. بذار ببینم تو رنکینگ ها چه جوریه داستانشون. ولکانوفسکی هم این وسط هست. اصلا دلم نمیخواد ولکانوفسکی ببینم الان سر کمر، دوستش دارم ولی با اون نوکوتی که شد مقابل توپوریا خیال میکنه این دفعه میاد توپوریا رو نوکوت میکنه. چی فکر میکنین خودتون؟ من اصلا نمیتونم ببینم ولکانوفسکی بیاد توپوریا رو تو درد سر بندازه، مثلا بعد از اینکه دیدم توپوریا اومد هالووی هم ناکوت کرد. بابا بی خیال. ولکانوفسکی بهتره مثلا بره با دیگو لوپز مبارزه کنه، بعد بزنه همین اولوف بیاد با توپوریا مبارزه کنه، این یایر رودریگز هم بندازیم بره بیرون. شوخی میکنم حالا، ولی خب ببینید چه جوری میشه آقا. حالا امکان داره دیگو لوپز رو بذارن با توپوریا، امکان داره حتی ولکانوفسکی رو بهش ریمچ بدن، ولی خب من فکر نمیکنم خیلی این دفعه هم تغییر کنه فایتش با توپوریا. الجم استرلینگ هم نمیدونم آخراش الجم استرلینگ، من مطمئنم این میخواست بره واسه تایتل شات. الان که اینو باخت امکان داره یا مثلا بگه من بازنشست میشم، ولی خب من فکر میکنم هنوز یه مقدار جا داره، اگر یکی دیگه باخت دیگه فکر کنم دیگه بره. فایت بعدی رندی براون و برایان بتل اومد برد، خیلی فایت نزدیکی بود. رندی براون شکست دادنش راحت نیست، ولی خب
برایان بتل اصلا مثل که سر وزنم نرسیده بود. من اینو نمیدونستم اصلا. اینو من وزنکشی ها رو درست حسابی ندیدم، مثلا کی میس کرده بود کی میس نکرده بود. این وزنشو میس کرده بود که اصلا کامل مشخص بود از رندی براون یه مقدار جستش هم گنده تر بود. نامردیه دیگه، آدم باید بیاد سر وزن برسه. ولی خب اومد فایت نزدیکی رو برد. کریس وایدمن هم که اصلا تو راند 2 باخت. آخر راند 1 نزدیک بود ببره، ولی خب دیگه نبرد. فکر کنم این بازنشست شد یا نه، من ندیدم بازنشست بشه. ولی دانا وایت میگفت که مثل که ولی فکر نمی‌کنم نیومد رسما بازنشست بشه، من ندیدم. کودی دردن مقابل جاشوا ون خیلی خوشم میاد. بوکسور خوبیه، فقط یه مقدار ریزه پیزه است، دستاش یه مقدار کوتاست، ولی کودی دردن رو تا مرز ناکوت کردن پیش برد. یعنی بوکسور خیلی خوبیه. خیلی جا اینو تو درد سر انداخت. مایکل کیزا اومد مکس گریفین رو توی راند 3 تموم کرد، خفش کرد از پشت. تو لحظه‌ای که تموم نشده بود باید نسبتا نزدیکی بود. کلی گویدا و چیس کوپر. ببین من تو ویدیو قبلی میگفتم که این مرد شد، این قبلا پسر بچه بود الان مرد شد، این چیس کوپر الان مرد شده. الان اومد اینو قاطعانه برد. اگر درستم بیادم باشه با یه آرمبار برد توی راند 1. خیلی برد خوبی بود. و کندی انزچوکو هم اومد لوکاس برشکی رو برد. انزچوکو قبلا توی ببخشید تو لایت هیوی ویت بود، الان اومده توی هیوی ویت. الان اینجا واقعا یه شروع دوباره ما داریم میبینیم از این کندی انزچوکو. واقعا خیلی خوب بوده توی هیوی ویت، الان اومده 3 تا برد فکر کنم داره پشت سر هم توی هیوی ویت. همینجوری پیش بره، من اولین باری که اینو دیدم فکر میگفتم وای این عجب استعداد بزرگیه. این میتونه، چون که اومد رفیق آدسانیا رو زد، کارلوس سولبرگ رو زد، ولی بعد از اون چند تا فایت ازش دیدم نه اصلا این اونجوری که فکر میکردم نیست. ولی خب الان دوباره یه چه میگن یه وین استریک جدیدی داریم میبینیم ازش، یه شروع جدیدی، یه استارت جدیدی توی کلاس وزنی جدید. خیلی هم خوب داره واسش پیش میره. دمش گرم. آقا این چیزایی بود که توی این ویدیو میخواستم بگم. خواستم بیام یه ویدیو خیلی سریع در مورد فایتا درست کنم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه بچه‌ها. دمتون گرم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. مواظب خودتون باشین. آخر هفته خوبی هم داشته باشین. دم همتون گرم. خدافظ.